برای باز کردن شیر مخلوط شما به چند نمونه آچار آلن نیاز دارید حتما. البته ممکنه آچار آلن‌های شماره متفاوت باشه، بستگی به نوع برند داره و نوع مدل. آچار آلن‌هایی هم که باید داشته باشید متفاوت هستش. یکی از آچار آلن‌ها قسمت پایینه. برای بالابر حمام باید از قسمت پایین از آچار آلن، اینجا آچار آلن 12 است. برای باز کردن دسته شیر مخلوط از آچار آلن 2.5 و برای قسمت مهره‌های پشتی که چپگرد هستن اینجا آچار آلن نمره 10. در کل اگر یک سری آچار آلن یک دسته کامل داشته باشید دیگه راحتید و به راحتی میتونید شیر مخلوطتون رو فله بکنید و دوباره سر هم بندیش کنید. خب اول از دسته شروع میکنیم، بعدش بالابر رو باز میکنیم و پلاترا و مهرهای خود شیر مخلوط. همونجور که میبینید اینجا آچار آلن شماره 2.5 برای باز کردن این پیچ اینجا هم استفاده میشه که خیلی مصرفش کم هستش. خب به کمک آچار آلن پیچ اینجا رو باز میکنیم. البته اگر پیچ شما ممکنه به این راحتی ها در نیاد، اینم قسمت جلوی کار هستش. ممکنه اینجا شما یه دونه لاک قرمز آبی داشته باشید، باید در بیارید. این مال خود قهرمان هستش که به این صورته. خب الان این مهره اینجا رو با چرخش باز میکنید و این مهره رو با آچار فرانسه میچرخونید و بازش میکنید. به این صورت عرض کردم اگر مهره ها گرفتن و رسوب زیاد روشون هست، حتما از آب جوش، اسپری WD-40 و یا گریس استفاده بکنید تا بتونید مهره ها رو باز کنید. ممکنه چون شیر مخلوط من نو هستش به راحتی قطعات جدا میشن، ولی اگر شیر مخلوط شما خیلی گرفته و رسوب زیاد داره باید از اسپری های WD-40 و اینا استفاده بکنید تا باز بشه. به این صورت کاتریج یا مغزی خود شیر مخلوط به راحتی جدا میشه. خب الان میخوایم قسمت بالابر رو یا همون قسمتی که آبو به سمت بالا یا به سمت پایین هدایت میکنه، این قسمت رو میخوایم جدا بکنیم. خب به این صورت اول پیچ بالا رو جدا کنید با آچار آلن. این شیارهایی که اینجا هستن مخصوص آچار آلنش، حالا بستگی به شماره‌ای که شما دارید. به این صورت این آچار اینجا رو باز میکنید. خب یه توضیح بدن در مورد این بالابر. شما حتما یه دونه بالابر مناسب کار شما رو بده. خب پلاتر یا همون فشار شکن شیر مخلوط هم به این صورت به راحتی جدا میشه. الان هم این مهره های اینجا رو باز میکنید. یادتون باشه این مهره ها همیشه چپگرد هستن و راستگرد نیستن. خب این اولیش. متاسفانه مهره‌ای که اینجا بستن خیلی محکمه و باید بره تو گیره تا باز بشه. خیلی محکم هستش. خب حالا ما خواستیم برای نمونه این رو به شما نشون بدیم. در کل دو تا مهره چپگرد داره. اتفاقاتی که برای این مهره میفته و از اینجا شروع میکنه به نشتی دادن، یکیش پارگی این اورینگ اینجاست. این اورینگ اگه پاره بشه از قسمت پشت مهره و خود بدنه نشتی میده، یا اینکه هر از گاهی دایسن اینجا خورده میشه و یا میبره. باید این مهره تعویض بشه. به همین راحتی شما یک شیر مخلوط کاملا فله شده رو دارید، فقط کافیه دوباره قطعات رو سرهم بندی کنید.
خب موقع سرهمبندی حتما حواستون باشه اگر میخوای کاتریج نصب کنید این دوتا زائده‌ای که اینجا هستن باید دقیقاً داخل این دوتا زائده اینجا قرار بگیرن. اگه تو تصویر مشخص باشه این دوتا زائده‌ای که اینجا هست، اینجا و اینجاست، دقیقاً محل این دوتا زائده است. اگر یکم تکون بخوره از این قسمت نشتی میده. وقتی هم کاتریج گذاشتید حتما 2-3 بار با دست تکونش بدید که مطمئن بشید دقیقا سر جای خودش قرار گرفته. دستتون رو بالاش بذارید و مهره روش رو ببندید. سعی کنید این مهره رو زیاد سفت کنید که بعد از بستن نشتی نده، چون این مهره اگر یکم شل باشه از کنارهاش نشتی میده و آب خارج میشه. بعد از اون این قالپاق رو میذاریم و الان دسته رو میذاریم آخر سر میبندیمش. بریم برای سراغ بالابر رو از قسمت پایین وارد میکنید، به این صورت میبندیمش. این هم صفر شد و مهره بالا رو هم میذاریم. پلاتر یا همون فشار شکن زیر شیر مخلوط هم پلاتر معمولا با دست میبندن. اگر هم خواستید یکم سفت‌تر بشه این قسمتی اینجا هست به صورت بریدگیه، از این قسمت با کمک حالا با انبرده است یا هر چیزی یکم سفتش کنید، ولی در کل با دستم ببندید کافیه. خب در انتها هم این مهره رو سر جاش قرار میدیم. یادتون باشه حتما اورینگ اینجا رو تعویض بکنید. خب به این صورت و سفت شد. خب دیگه خیلی سفت شد، محکم شد. در انتها خب دستش رو میذاریم و میبندیم. کارمون تموم شد و شیر مخلوط همونجور که میبینید کاملا باز کردیم و بستیمش. اگر این ویدیو براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک بکنید. هر سوالی هم داشتید تو قسمت کامنت ها برام بنویسید که به سوالات شما هم پاسخ بدیم. خوب و خوش و سربلند و پیروز موفق باشید و بدرود.